سلام دوستای عزیزم، من شقایق هستم. به کانال یوتیوب من و خودتون خوش اومدید. امروز میخوام زرشک پلو با مرغ درست کنم. اگه دوست دارید یه زرشک پلو با مرغ متفاوت درست کنید، حتما تا آخر این ویدیو همراه من باشید. بریم با هم دیگه مراحل درست کردنش رو ببینید. برای درست کردن زرشک پلو با مرغ ما احتیاج داریم به چند تا تیکه مرغ که من از 2 تیکه سینه درشت و 2 تیکه رون استفاده کردم. احتیاج داریم به پیاز، یه دونه پیاز درشت، 2 تا سیر، رب برای درست کردن سسش که من از رب گوجه و رب فلفل استفاده میکنم. احتیاج داریم به زرشک، خلال بادوم، خلال پسته، فلفل، پودر پاپریکا، یه مقدار پودر زعفرون، نمک، کره. بریم تا با هم دیگه شروع کنیم. خب تو مرحله اول ما باید مرغامون رو مزه دار کنیم. من برای مزه دار کردن مرغمون اول نمکش رو میزنم حسابی، همه جاش باید نمک بزنیم. خب تو این مرحله ما یکی از این سینه های مرغ رو بر میداریم و باید اول چربیای دورش رو جدا کنیم. کاملا بهتره که چربیاش رو جدا کنیم. بعد به این شکل باید این سینه مرغ از وسط باز کنیم. برای اینکه بتونیم این مرغ به شکل رول در بیاریم اول کاملا بازش کنیم. تکوب روش میکوبیم تا حسابی نازکتر بشه. یکیشو آماده کردیم و دومی رو به همین شکل، این شکلی که میبینید برش میزنیم. با یه دونه بیف کوب حسابی میکوبیم. خب یه مقدار فلفل، یه مقدار پودر پاپریکا دارم، زعفرون و حسابی میمالیمش تا داخل سینه مزه دار بشه. و بعدم پودر زعفرون. 2 تا رون مرغی هم که داشتیم به همین شکل بیارم جلوی دوربین ببینید به این شکل مزه دار کردیم. بریم تا مرحله بعدی رو با هم دیگه ببینیم. خب ما توی این مرحله یه مقدار کره‌ای که داشتیم و توی یه مایتابه میریزیم و خب همینطور که میدونید اول باید زرشکامون یه مقدار بشوریم تا اگه سنگی خاکی چیزی توش بود ته‌نشین بشه. البته زرشکای الان دیگه همه تمیز هستن و توشون سنگ و خاکی نیست، ولی به هر حال بهتره که اول زرشکامون رو بشوریم و بعد سرخش کنیم. یه مقدار از زرشکا رو ریختم و من یه مقدار دیگر رو نگه داشتم برای تزیین روی پلو. خلال بادومایی که داشتیم میکنیم، همینطور خلال پسته‌ای که داشتیم هم اضافه میکنیم، با هم دیگه تفت میدیم. این مرحله یه مقدار خیلی کم بهش شکر میزنم، خیلی کم. خب همین مقدار کافیه. زرشکامون الان قشنگ براق شد. بریم تا مرحله بعد. و با بیف کوب حسابی کوبیدم روش و الان آماده است که باز ما مواد داخلش بذاریم و رولش کنیم. من الان باز یه مقدار از این مواد داخلش میذارم و به وسیله این پلاستیک این کمک میکنه تا شما راحت تر بتونید رول کنید. همینجوری فشار بدید وقتی دارید رول میکنید، ببینید
بعد از دوباره یه رول دیگه و باز فشارش میدیم طرف خودمون و یک رول دیگه و باز فشارش میدیم. بعد یه رول دیگه از دوباره این پلاستیک یکم جلو میاریم و همینطور با دستان فشار میدیم و باز این سینه رو یه دور دیگه میپیچیم. به این شکل رولش میکنیم. انتها حتما باید فشار بدیم بغلاشو و تمام. اینم الان آماده است. همینطور که ببینید به این شکل من رولش کردم. اینم الان آماده است که سرخ بشه. این رولای مرغ حسابی سرخ شد. من برشون میدارم تا رونای مرغ رو سرخ کنم. الان مرغای ما تقریبا سرخ شده. چیزی که میخواستم بهتون بگم اینه که سعی کنید حتما مرغا رو خوب سرخ کنید. هر دو طرف مرغ رو خوب سرخ کنید. این سرخ شدن مرغ کمک میکنه که وقتی اینو تو سسش میذاریم وا نره و شل نشه. این آماده است. حسابی سرخ شده. خوش‌تنگل و آب مرغ رو برمی‌داریم و تو همین مایتابی که داریم سسش رو درست میکنیم. این مرحله اون یه دونه پیازی که داشتیم رو خورد کردم و تو همین مایتابی که مرغ رو سرخ کردم پیازمون رو سرخ میکنیم. تو این مرحله که پیازمون یه مقدار طلایی شد ما بهش 2 تا دونه سیری که داشتیم اضافه میکنیم. یکی از نکته‌هایی که سس ما خوشمزه میشه و باعث میشه مرغی که ما میخوریم خوش‌طعم باشه اینه که حتما باید بهش 2 تا سیر بزنیم به این سس و یه مقدار فلفل دلمه‌ای. من فلفل دلمه‌ای تازه نداشتم، از فلفل دلمه‌ای یخزده که تو فریزر داشتم استفاده کردم و این سیر و این فلفل دلمه‌ای فوق‌العاده خوشمزه میکنه این سس ما رو. حتما یک بار امتحان کنید و از طعم این سس لذت ببرید. یه مقدار که تفتش دادیم ربش رو اضافه میکنیم. ربش هم همینطور حتما باید ربی که بهش میزنیم و خوب سرخ کنیم، یعنی حسابی تفتش بدیم با این پیاز. خب من ربش هم بهش میزنم الان. همونطور که گفتم من یه قاشق رب فلفل و یک قاشق رب گوجه بهش اضافه کردم. خب الان آماده است تا آب سس رو اضافه کنیم. سعی کنید آب جوش توش بریزید. آب سردم میتونید بریزید ولی آب جوش بریزید خیلی بهتره. مقدار آبم کافیه و الان من یه قاشق پر بهش زعفرون دم کرده ریختم و یه مقدار فلفل سیاه که فوق‌العاده خوشمزه‌اش میکنه و مرغامون رو توی این سس میذاریم. خب همونطور که دیدید من مرغ رو ریختم داخل سس و الان درش رو میذارم با حرارت ملایم. حدودا 1 ساعت براش کافیه تا این مرغا بپزه و آماده بشه. خب تو این فاصله که من مرغم رو گذاشتم بپزه، برنجم هم که از قبل خیس کرده بودم الان دارم میپزم تا آماده برای آب کشیدن بشه. البته هنوز یه مقدار جا داره. دوستان من میدونم که همه بلدیم زرشک پلو با مرغ درست کنیم ولی قبول دارید که یه سری هستن واقعا هنوز بلد نیستن. دخترای جوونمون که هنوز خانواده‌هاشون دور هستن، دانشجو هستن،
براشون سخت درست کردن یه سری از غذاها. من الان اینجا میخوام یه توضیح کوچیکی بدم برای کسایی که میخوان اولین بار برنج درست کنن یا وقتی برنج درست میکنن خوب در نمیاد. درست کردن برنج زرشک پلو، اول یه مقدار آب توی قابلمه میریزیم، میذاریم بجوشه. برنجمون هم 1 ساعت جلوتر خیس میکنیم، میشوریم تمیز، بهش یه مقدار نمک میزنیم و میذاریم تا بمونه. زمانی که آبمون جوش کرد، برنجی که داخل آب نمک گذاشته بودیم آبش رو میریزیم، یا یه مقدار از ته آبش بمونه میریزیمش داخل قابلمه‌ای که توش آب جوش بود و میذاریم تا با حرارت ملایم درست شه. یه 6-7 دقیقه هستش. برنج من هنوز آماده نشده. ببینید چقدر قد کشیده. و برای اینکه برنجاتون دون بشه و خوب در بیاد، حتما یه مقدار کوچولو، یعنی یه قاشق هم روغن به آب برنجتون اضافه کنید همون اولش. تقریبا زمانی که برنجا رو اومد، مثل اینجا دارین میاد رو، وقتی برنج بیاد تقریبا برنجمون آماده است. سعی کنید برنج رو زودتر وردارید، خیلی بهتره تا اینکه دیرتر چون اگه زودتر وردارید و آب بکشید، نهایتا آخرش یه مقدار آب جوش بهش اضافه میکنید و درش رو میذارید تا دم بیاد. ولی اگه دیر وردارید و برنجتون نرم بشه، هیچ کاری نمیتونید بکنید. امیدوارم یه توضیح خوبی داده باشم واسه اونایی که اولین باره برنج درست کردن یا میخوام برنج درست بکنم. خب الان من دیگه باید برنجمو آب بکشم. برنجمو آب کشیدم، برنجو گذاشتم تو آبکش تا همه آبش بره. بعد توی قابلمم تهش یه مقدار روغن ریختم، یه قاشق زعفرون ریختم. شما میتونید ته‌دیگ سیب زمینی بذارید، میتونید از ته‌دیگ نون استفاده کنید یا هر چیز دیگه. و من ساده روغن ریختم و یه قاشق زعفرون ریختم و برنجی که آبش رفته بود و ریختم روی قابلمه. الان برنج من آماده است. یه مقدار روغنم من میخوام روی برنجم بریزم، خیلی کم، و دم کنیم. میذارم برنجم مدت 45 دقیقه تا دم بیاد. دوستای عزیزم، همینطور که میبینی زرشک پلو با مرغ ما آماده شد. من با کمی برنج زعفرونی، خلال بادوم و پسته‌ای که داشتم تزیینش کردم. امیدوارم شما هم درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. اگه این ویدیو رو دوست داشتید لطفا کانال منو سابسکرایب کنید، لایکش کنید، از من حمایت کنید تا با دلگرمی ویدیوهای بیشتری براتون درست کنم. مرسی که تا آخرین ویدیو همراه من بودید.